آی آدم ها، آی آدم ها که بر ساحل نشسته شاد و خندانید. یک نفر در آب دارد می سپارد جان، یک نفر دارد که دست و پای دائم می زند روی این دریای تند و تیره و سنگین که می دانید. آن زمان که مست هستید از خیال دست یابیدن به دشمن، آن زمان که پیش خود بیهوده پندارید که گرفته استید دست ناتوانی را تا توانایی بهتر را پدید آرید، آن زمان که تنگ می‌بندید بر کمرهاتان کمربند، در چه هنگامی بگویم من یک نفر در آب دارد می کند بیهوده جان قربان. آی آدم ها، آی آدم ها که بر ساحل بساط دلگشا دارید، نان به سفره جامتان بر تن، یک نفر در آب می خواند شما را، موج سنگین را به دست خسته می کوبد، باز می دارد دهان با چشم از وحشت دریده، سایه هاتان را ز راه دور دیده، آب را بلعیده در گود کبود و هر زمان بیتابیش افزون، می کند زین آبها بیرون گاه سر گه پا. آی آدم ها، آی آدم ها، او ز راه دور این کهنه جهان را باز می پاید، می زند فریاد و امید کمک دارد. آی آدم ها که روی ساحل آرام در کار تماشایید، موج می کوبد به روی ساحل خاموش، پخش می گردد چونان مستی به جای افتاده بس مدهوش، می رود نعره زنان وین بانگ باز از دور می آید. آی آدم ها، و صدای باد هر دم دلگزاتر، در صدای باد بانگ او رهاتر، از میان آبهای دور و نزدیک باز در گوش این نداها. آی آدم ها، آی آدم ها، آی آدم.